مهدی جان، آقا هاجر کلا، قربون شال ازاد برم. هرچند گناه ما دلت آزارد، من آدم خوبی نیستم. بعضی وقتا چشمم به گناه میره، قدمم به سمت گناه میره، راهم به سمت گناه، دستم به سمت گناه. اما شما خانواده رو دوست دارم، میدونید این حرفم راسته. مهدی جان، هرچند گناه ما دلت آزارد، اما لطف و کرم تو بر سر ما بارد. یک چیز ز نوکری خود فهمیدم، ارباب هوای نوکرش را دارد. دستونو بیارید بالا، من یه دعا کنم. الهی به سامن الحجج، اللهم عجل ولی کل فرج. سلامتی و فرج امام زمان صلوات خط بفرم.